یک سرباز قصه کردن، سربازی آرمیای روسیه در تاجیکستان مسلمان شده است. وقتی سوالش کردن گفته است یک برادری مسلمان همراه هم خدمت میکرد، همه قدر درباره حسنات و بزرگی این دین گپ زد، ادبیات ها آورد، توصیه کرد که راستی دیگر قلبم مایل گشت مسلمان شده. بعدا میگه بعد خدمت اجباری هست دیستریتلی و این سلوجبه میدونه نه مجبوری ایو. میگه به خانه رفتم، یک کمپیر مادر داشته است جوان. زنهای روس به شوهر که موندن الکگولیک میشوند، مردکش که اکثریتش بیچاره دائم الکگولیکن، هم بیکار موندن الکگولیک میشوند. زنهاش که بیوه موندن به شوهر موندن الکگولیک میشوند. مادر الکگولیک مست میآید داد فیغان عربده کرده در قدای کوچه. زمانای پیش میشید میگه کو تای شتش میکشیدم، از موهاش کشان میآوردمش به خونه. اما اسلام مسلمان شدم، تاکیدم کردن که حرمت احترام پدر و مادر بسیار بلنده، اگر چند کافر هم باشه. همین جوان قسم میکرده است که میرم مادرم از قد کوچه میگیرم، مهربانی و با نوازش پیش آغوش کردم میارم خانه، سر دهنش میشم، خوابش میکنم، ای خواب میخیزه پخمیلی داره، با میگه براش آبی بادرینگ میارم که بخره خانه سوخته هشار شوه، تخمش میزنم میارم که او چجان بخه. میگه مادرم یک دو روز عمل اومدید گفت تو گفت چه خیلی دیگرگون شده بچم، چوتا نروز که ونی پخوش گفته است. سببش چی باشه؟ بعد میگه گفتن که مادر جان ما مسلمان شدیم، اسلام امر کرده است که حرمت احترام پدر و مادر را به جا بیار اگر چند کافر هم باشه. اینا که چیزی که باشه تو مادر می تربیه هم کرده، کلالم کرده، تولدم کرده، از همین خاطر حرمت احترام تو در ذمه من واجب است. وقتی مادر میگه یک هفته عمل رفتار اومدید مسلمان شد، همسایه ها میگه چندین نفرش مسلمان شدن، آداب و اخلاق دیدن که این اسلامی خیلی دینی بزرگ بوده است، آدم به عار و به ناموس میکرده است، فرزند صالح میکرده است، از شراب نوشی مردم دور میکرده است که در این نجات بنی بشر است. قلبی صدها آدم میگن مایل شد به اسلام. ولی همون جوان میگن اومده است با رزرویست، میگن چی میگن خدمت کرده است، علاقه کانترکتی. اگر ما اخلاق حمیده و حسنه داشته باشیم، نماینده های دیگر دین ها را مسلمان کنیم، اونا انشالله بر رفتار و کردارشو تمام محله هاشون، تمام کوچه هاشون را مسلمان میکنن. دیگه حاجت به جدا کردن پول و مبلغ نیست. دین اسلام به حد بزرگ است که اگر ما 100% این فرموده های خدا و پیغمبر را رعایت کنیم، برای ما مثل نصرانی ها پول در کار نیست که مردم با پول فند فریب کرده و به سوی خود جلب کنیم. نه، اخلاق آداب حمیده و حسنه اسلامی را ببینن، انشالله خودشو مایل میشوند، خودشو قلباشو نرم و گرم میگردد. پروردگارا عاجزانه از تو دعا میکنیم در این روز شریف جمعه که سید الایام است، روز اجابت دعاهاست. خداوند اخلاق و آداب حسنه و حمیده ای که به حبیبت محمد صلی الله علیه و سلم عطا فرموده ای، او آداب و اخلاق خداوند تو داده ای. حبیبت صلی الله علیه و سلم میفرماید ادبنی ربی فاحسن تأدیبی، علم و ادب آموزان مرا پروردگار، چی ادبی نیک اخلاقی نیک برای من عطا فرمود. پس خداوند از همه اخلاق و آدابی که به حبیب محمد صلی الله علیه و سلم و اصحاب بزرگواری او عطا فرمودی، به ما نیز یک شمع عطا فرما، تا اینکه توسط اخلاق نیک حسنه اولا از برای فرزندای خود، از برای جوانای این ملت، طفلکای این ملت یک الگو باشیم، یک نمونه حسنه باشیم. بعدا از برای تمام جامعه بنی بشر، تمام ملت خلقها رفتار و کردار خیر ما را ببینن، خوش اخلاقی ما را ببینن، راست قولی ما را ببینن، معامله نیک ما را ببینن، نوازش لطف و عطوفت مهربانی ما را ببینن، قلبهاشو نرم گشته و میل به سوی اسلام کنن. پروردگار امید به رحمت مغفرتی تو داریم.
خداوندا مسلمان مو خلق کردی، پروردگار را انسان مو خلق کردی، زینت شرف انسانی و اسلامی را برامون عطا کردی، پس مسلمان و انسان واقعی مو گردان، ادب و اخلاق حسنه و حمیده برامون عطا کن، زبان هامون شیرین و گوارا و به ذکر خود مشغول گردان، فسق فساد خاصتا فحش فاحشگی را از میان جامعه مو دور گردان، مساعدت فرما که جوانا که آینده ملت هستند، آینده امت هستند، اخلاق آداب حسنه و حمیده اسلامی و محمدی داشته باشند. ربنا افتح بیننا و بین قومنا بالحق و انت خیر الفاتحین برحمتک یا ارحم الراحمین. ان شاء الله باقی مانده صحبت هفته آینده این حدیث حضرت جبرئیل خیلی طولانی و دور و دراز می روه. مونده نده خدی کوچه بگردی از برای خدا. دولچه گبانا یا بچه مو هم داریم یا بچه دارم، یه روز یک مایکه سیاه در تنش اومده است دولچه گبانا. یه ترمرد دولچه گبانا میدونی چی معنا داره؟ میگه موده های ای کی گرفتیش؟ ایا رفیق من اوتانی چیزا نمیخرم که گمشه تیز بر بتش گفتم رود در خاک رفیق تا بگو که دولچه گبانا دم بخانه سن ده گلوبوی مدلیر دولچه گبانا را نکاح کده گرفت است. هر ده مرد در نکاح در یا نکاح زندگی میکنن، شما تقلیدی به همون ده گلوبوی میکنه. از برای خدا امروز بود موده شده است کرته ها و مایکه هایی که چیز نوشته شدگی باشه در اون. سبحان الله. هم دورای سویتی ده یک در اونیورسیتت میخوندیم، بعد یک معلم قصه کرد گفت یک جوان از خارجه بروک جنس خرید است. در زمانهای شوروی شیم جنس دسترس کردن بسیار مشکل بود، در قفاش چیزی نوشتگی. بعد میگیرن وقتی که یک انگلیسیدان ترجمهش میکنه در مسکو نوشتگی به دست در اونجا که یک گی نیکمونی اتکجو در پشتی بروک جنس. سبحان الله. مردک به هزار آبرو و عزت همون را پوشیده گست است که با لباس جنس. شما اقلا میفهمه که در همون لباسات تو چی نوشتگی هایی. از برای خدا رکلمای امریکا کلی، رکلمای اسسر کلی، رکلمای دولت های نمیدونم کفر دولت های با اسلام بیگانه را کلی، بعدی با دعوا میکنه که ما مسلمان هستیم. این چی حالای ای بردم؟ امروز اکثر کلی مدلیرو همون قسمت مخنث ها هستن، همون گلوبوی ها هستن، به همون خودشون موافق کرده استیان مردم ها. نمیبینی همین خشتک های ایزار تا چند میده شده استیان و میده شده استیان اهمیت نمیته. سال گذشته در امریکا بودیم، در شهر نیویورک مترو را که گفتیم مترو را نشان ممته که هم متروی نیویورک چه خیلی باشه. در اومدیم مترو، بعد در هم متروش هم پویزده سوار شدیم. جوانا خاصتا همی زنگی بچه ها با فروشی گزیت ژورنال مشغول بودین، میگردن وگون با وگون گزیت ژورنال بفروشن. یک تاش اومده است در مقابل ما ایستاده است با پشتش طرفی ما. از برای خدا این منبر پیغمبر است، دروغ نمیگم، چند شاهد دارم. شیم پوشیده است، شیمش تسمه داره، اما هم تسمه شیم از مقعد پایان ای باور میکنه این ای جای بندی پودای شیم این همی جدای کفا هم همه توه ترسی که ای هم ترسی پوشیده است از پایان همه توه. او چی لازم است اوتری شیمه که نپوشیش دمیان نیست واللهی این همی بندی پودای. حاجی میرزا در پهلوم ایستاده است. گفتم نامرو دیدی؟ گفت ای چی در داشته باشش برای چی ایزارش بالا نمیکنم؟ آقا گفتم خشتکش همون خواهی جا بالاش کنم. حالا یا چی خوف داره؟ خوف اون است که ان همین مادره اخیر در مردم مسلمانی ما تلقین کنن و تاجیکستان بروا. راستی که الحمدلله حالی در تاجیکستان ندیدم، لیکن قسم به خدا همین سال در سنت پترزبورگ دیدم، عیناً انمو مادره دیدم. حالا یه روز به شما را میآیم. ای مردم، ما مردم مسلمانیم، منتالیتی ما دیگه. شما هیچ عقل فراست داره؟
آخه اون مردم الان مخنثی را از روی ادب گمان میکنن، مدنیت میدونن، کلتور که شما با هم تقلید بکنی از برای خدا. اگر مادام که شیم کستون خوب نمیوه خشتکش شد، امروز الحمدلله چهورای هستن در همین تاجیکستان که هر نموده که سپارش کنی میدوزند، از دولچه گابانا خوبتر میدوزند. با همون پولی که تو همون لباس حرام میخری تو میتونی برای سپارش کنی در صدبرگ یا در جای دیگر لباست بدوزند. ما نمیگیم که شما تازه و آزاده نباشه، مسلمان باید بهترین لباس پوشه، مسلمان تازه و آزاده باشه، مسلمان خوشرو باشه. آخه این خوشروگی زینت اسلامه. خداوند جمیل جمال دوست می‌داره، نظافت پاکی را دوست می‌داره، اما از برای خدا این چه حال است؟ این همه ماده‌هایی که 4-5 سال اخیر میآید این یگان تاش مردی انسان آشکار نمیکنه. یا الله، پیغمبر ابی میگه که مربوع بود، 4 پهلو بود. ما با جای آن که مشق کنیم و با پیغمبر خدمت تقلید کنیم، لباسای آزاده و سفید کشاد پوشیم، تقلیدی با دولچه گابانا میکنیم، باید مایکای تنگ میپوشن. بعضی خدمرده هست اوخه همون بدن قوق تبکی نشون میتی. چی داری تو؟ از برای خدا مسکولاش از پای مرغ در باریکتر همون با در تنش چسبیدگی تو دانو خدا شرم نمیداری شما. نماز میآین، نماز میآید در صف میستر رکوع میکنم، رکوع میکنم مایکه بالا میره، واقعا مایکش نمیقای، شیمش از همین خمگش پایونتر، حتی همون سرشوی مقعده کو جایی که سر میشوه خط، همون خط میتوه از برای خدا. آخه نمازی تا از کجا قبول میشوه؟ مرد از ناف تا زانوش عورتای، سطرش فرضای. و وقتی که شیم شما در این ایجا یک وجب از ناف تو پایونای، وقتی که خم میشه این مایکه تو بالا میشوه، از ناف پایون تو همه میتوه که تو مقعتونه. از کجا اون نماز شما قبول می شود؟ قسم به خدا کسی را که از 4 یک حصه عورتش دیار می شود در نماز، نمازش باطل است، نمازش قبول نیست، تحریمش باطل می شود. آخه شما اهل مسجدی از برای خدا. آخه من نمیگم تازه و آزاده نپوشه، پوشه، خوشرو پوشه، همین شیم کستون چیزی اون داره، کرته های تازه و آزاده کشاد خوشرو چیزی آن داره، و پوش یک جوان مردی ختونه زیباگی ختونه نشان بده. یا الله، ایچی تقلیدی کرکرانه است. واقعا در پوشیدن لباس تکبر نیست، افتخار نیست. متاسفانه بعضی مردم ما نمیفهمند، میگن این فخر افتخار میکنه لباسی تازه میپوشن. نه، این فخر افتخار نیست، این اثبات مسلمانی است. این اثبات آن است که خدای تعالی نعمتم داده است، من شکرگزاری نعمت خدا را میکنم. در حدیث اومده است، حضرت عبدالله ابن مسعود روایت میکند، حدیث امام مسلم در صحیحش آورده است. حضرت گفت لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذره من کبر. هر کسی که در دلش مقدار یک ذره از کبر باشه داخل جنت نمی شود، خداوند او را از جنتش محروم میگردونه. یک مرد میگه استاده بود، گفت یا رسول الله ان الرجل يحب ان يكون ثوبه حسنا و نعله حسنا. گفت ای پیغمبر خدا، مثلا بعضی مردهایی هستن که میخواهند که لباساشو تازه و آزاده و خوشرو باشه، پاپوشی های تازه و آزاده و خوشرو داشته باشند، همین کبر است. حضرت رسول الله صلی الله علیه و سلم در جواب فرمود ان الله جمیل یحب الجمال. این مردم ساده گفت خدا جمیل است، زیبا است، خدای تعالی زیبایی را دوست می‌داره. الکبر بطر الحق، کبر پایمال کردن حق است. کبر حقیر و ناچیز شماریدن مردم ای، تحقیر مردم مسلمان ای. کبر پوشیدن لباس خوشرو و آزاده نیست. مسلمان باید لباسش تازه و آزاده باشه، باید سر دهنش تازه و خوشرو باشه. از این خاطر تقلیدی با مردم بیگانه نکنه. یک زمان ارتیستا را میدیدیم در استرادا لباسای التراستی میپوشیدن، زنکو
امروز بچه ها مایکه میپوشن از برای خدا، در افتاب 100 رنگ قطی میدرخشه. بچه خود بچه را زیبش اون نیست، زینت جوان مردی در لباسی یلترستی نیست ای مردم. نخود جوان خچه به همون رقص ها قیاس کنه، نخود خچه شبیه رقصه کنه. مرد باشه بچه، جوان مرد باشه، لباس های تازه و آزاده و بهتری نپوشه. اما این تقلیدهای کرکرانه که به مخنثا هست از بحر این بگذره. این به جوان زیبنده نیست، به مسلمان زیبنده نیست. دین اسلام دین پاکی و نظافت است. مسلمان مردش باید مرد باشه، زنش باید زن باشه. خدای تعالی بر مردهایی که خودشون شبیه زن میکنن و بر زنهایی که خودشون شبیه مرد میکنن لعنت خوانده است. لعنت میگم. از این خاطر هیچ وقت شبیه نسازه. از فرصت استفاده برده به خواهرام مراجعت میکنم، به همه خواهرای مسلمان من، خواهرای تاجیک ما، خواهرای ازبک، دیگرها که در این سرزمین زندگی میکنن، پدر و مادر مسلمان دارن، از برای خدا از خدا شرم بداره. از بنده های خدا که شرم نداشته از خدا شرم بداره. کلمه اسلام براش توضیح داد. اسلام همی است. حالی سوال میکنن که اصول دین، بچه های عزیز، اصول دین ما همی است. اصول دین مبین اسلام ان همی است. مسلمانی مثال خانه اعدام که بنیادش بود بر 4 ارکان. همان 4 رکن که آن دین را ثبات است، نماز و روزه و حج و زکات است. مسلمانی لا اله الا الله محمد رسول الله یک خانه است که این خانه در بالای 4 ستون ایستاده است. همون 4 ستونه که خانه یعنی که کلمه لا اله الا الله محمد رسول الله در بالاش می ایستد، نماز است، روزه است، حج است، زکات است. او اصول دینه که در 4 کتاب می نویسن. اصول دین برادر 8 قسم است. او یک اصول هست که بین متکلمان رایج بود، به خاطر بحث او را گذاشته بودن. در اونجا واقعا بعضی چیزایی هستن که اصولی هستن مثل توحید، اما بعضی چیزایی هست که فروعیات هستن، 2م درجه و 3م درجه هستن، مثال امامت امثال اینا. پس اصولی اسلامی ما، بینای مسلمانی ما همین 5 چیز است که پیامبر صلی الله علیه و سلم بر این جوان اعرابی آشکار ساخت، بیان نمود. وقتی میگه حضرت عمر که پیامبر صلی الله علیه و سلم اصول بیان کرد، این مرد گفت صدقت یا رسول الله، راست گفتی ای پیغمبر خدا. فعجبنا له یسأله و یصدقه. ما میگه حیران شدیم حضرت عمر که این مرد چی درد داشته باشه. سوال میکنه و با خودش تصدیق کرده است که راست گفتی. مثل که معلم از شاگرد چیزی را سوال میکنه، وقتی که شاگرد جواب داد با میگه که درست گفتی یا خطا کردی. این مثل شخصی بود که گویا میدونسته باشه، هم سوال کرده است با هم میگه صدقت، راست گفتی. باز میگه سوال کرد، فاخبرنی عن الایمان، ای حبیبی خدا ایمانم برام بیان کن که ایمانش چی است. ما مؤمن هستیم، ما دعوای ایمانداری میکنیم، ما میگیم که مؤمنا بنده های محبوب خدا هستند. خدای تعالی در قرآن عظیم شان خاصتا به مؤمنا مراجعت میکند با لطف، با مرحمت. یا ایها الذین آمنو، ای آنانی که مؤمن هستید، ایمان به خدا و به روز آخرت دارید. پس ایمان چی است؟ میگه حضرت صلی الله علیه و سلم در جوابش گفت ان تؤمن بالله و ملائکته و کتبه و رسله و الیوم الاخر و تؤمن بالقدر خیره و شره. ایمان گفت این همی 6 اصل است. ایمان اول ایمان آوردن ایتست به خدا، به الله سبحانه و تعالی. دوم به ملائکه های خدا که هر قدری که باشن به همش ایمان آوردم، خواه نامشو اومده باشه خواه نه اومده باشه.
سوم ایمان آوردن به پیغمبران خدا. چقدر پیغمبری که خدای تعالی به پیامبری مبعوث کرده و برای نجات بنی بشر فرستاده است، به همش ایمان آوردم. چهارم به کتابهای خدا، هر کتابی که از جانب خداوند مرسل است به همش ایمان دارم. پنجم به روز آخرت که قیامت حق است، قیامت حق است، از نو زنده گردانیدن مردگان حق است، به همین ایمان آوردن. و نهایت ششم اصل به این که تقدیر نیکی و بدی همه از خداست. در دنیا هیچ کار به مشیت خداوند انجام نمیپذیرد. هر چی که هست، هر چی که می شود همه به مشیت خداست. بعضش به رضای خدا، بعضش به غضب خدا، اما همه به مشیت خدا و به علم خدا واقع می شود. علمی شش اصل ایمان است. اگر ما و شما را پرسیدن که ایمان چیست، سخنی را که پیامبر صلی الله علیه و سلم به این جوان اعرابی بیان کرد، ما و شما هم باید بیان کنیم. چرا اینا را ایمان میگم؟ زیرا اگر شخص به یکی از همین انواع ششگانه ایمان نداشته باشد، او مؤمن نیست، مسلمان نیست. پنج قبول داشته باشد، یکیش نعوذ بالله انکار کند، کافر مطلق است. بین او و بین ابلیس دیگه هیچ فرقی نمیمونه. وقتی این سخن پیامبر صلی الله علیه و سلم اظهار نمود، باز میگه همون جوان اعرابی گفت صدقت یا رسول الله، ای حبیب خدا راست گفتی. فاخبرنی عن الاحسان، گفت از ایمان با خبر شدیم، از احسان خبر مکن که احسان یعنی چی. من دور هستم، مکان و منزل شو دورترین است از من و منفورترین مردم در نزد من حساب میخورم. پس انسان با ادب زیبنده است. عالمی که ادب نداره عالم نیست. انسانی که ادب نداره انسان نیست. مسلمانی که ادب ندارد مسلمانی کامل نیست. بسیار مسلمانی ضعیف ایمان است. علم بلا ادب کشجاع بلا سلاح. علم بی ادب مثل یک پهلوانی است که اسلحه نداره. اسلحه و تیر و تفنگ نداشته باشی، سر یک تیرت میکنن. قطعی دشمن به دهن خالی و به مشت جنگ کرده میشود. دشمنی که مسلح است. یک قهرمان بود بودیانی میدونه، نشنیده؟ مارشال بودیانی در وقت جنگ دوم جهان بر ضد تانک‌های گودریان یکم армияи аспсаворо кавалерияро первая армия мегуфтанд. ҳамонро гирифт пешандоз кард. 6 кинагала период шамшероро кашидан бар зидди танкҳои гудериан генерали немис давиданд. аз ҳамон армия якуми аспсавори ҳукумати советӣ қариб ҳеҷ кадомаш намонда маша киштанд ғайри командирош. баъди ҳамин кори кардагиш Сталин гирифташ шахсеро ки қаҳрамони ҷанги гражданӣ буда, ин қадар одами маъруфу машҳур буд, сардори як дивизияш кард дар шарқи дур, Дальний Восток. ай ҷанг гирифт дуртар партофташ ки гумша, ту ҷанга чӣ мефаҳмӣ бесавод. шамшер қати бар зидди танка ҷанг карда мешавад. пас шахсе ки илм дора ва адаб надора, масъалаи ӯ масъалаи ҳамун будиёни аблаҳа мемона ки шамшер кашида ӯ бар зидди танка ҷангкунӣ рафтааст. адаб پیرایه نادان و داناست. خشان کو از ادب خود را بیاراست. ندارم آن مسلمان زاده را دوست که در دانش فزود و از ادب کاست. حضرت علامه اقبال لاهوری نصیحت میکنه که ادب زینت نادان و دانا است. هم نادان و هم دانا را زینتش ادب است. خشا به حال مسلمانی که با ادب خچه آراسته میکند و او مسلمان زاده ای را که دانش می اندوزه، دانش جمع میکنه اما ادب نداره، ادبش کاسته است، بی ادب است، بی تمیز است، مغرور است، متکبر است، او را میگه من دوست نمیدارم، او را از رنگش بیزارم. پس جوانای عزیز باید با ادب باشیم، با اخلاق باشیم.
اخلاق حمیده و اخلاق خوش داشته باشیم. انشالله اگر اخلاق ما خوب و حمیده باشد، دیگر مردم کوشش میکنن که به ما و شما تقلید کنن، دیگر مردم کوشش میکنن که مسلمان شوند. میگن مادام که دین اسلام قدر دینی بزرگ بوده است، پس چرا ما قفا مونیم؟